Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another session of 504 absolutely essential words in English with us, Learn and Enjoy. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از مجموعه درس های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی از مجموعه درس های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. و اما امروز میخوایم با هم بریم سراغ درس 11. پس بدون هر گونه صحبتی میخوایم درس رو شروع کنیم. But please subscribe us and press the bell button next to it so that you will get informed when our last videos are uploaded. So, let's get started. اولین کلمه درس 11 evidence. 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 The stress is on a sound, is on the first syllable. Means that which makes clear the truth or falsehood of something. خب that یعنی آن چیزی که the thing that چیزی که درستی یا کذب چیز رو makes clear the truth or falsehood غلط یا اشتباه چیزی و کذب چیزی رو آشکار می کند. خب به عنوان معنی evidence حالا به جای اینکه بخوایم انقدر طولانی بگیم میتونیم خیلی راحت براش بگیم مدرک یا گواه. evidence مدرک گواه. Let's read the first example. Each juror felt he needed more evidence before voting to convict the former football star. Each juror به هر یک از اعضای هیئت منصفه گفته میشه. یعنی هر یک از اعضای هیئت منصفه felt he needed احساس کرد که نیاز داره more evidence به مدارک بیشتر، به شواهد بیشتر before voting قبل از رأی دادن به convict یعنی در واقع میشه محکوم کردن یا اینجا میتونیم بگیم محکومیت قبل از رأی دادن به محکومیت the former football star. former یعنی قبلی، سابق میتونیم بگیم former. football star هم که یعنی ستاره فوتبال. خب پس اگر که بخوایم شسته رفته معنی کنیم میگیم هر یک از اعضای هیئت منصفه احساس کردند که قبل از رأی به محکومیت ستاره قبلی فوتبال به مدارک بیشتری نیاز دارند. Example B. Her many awards were evidence enough that Leona excelled in dancing. خب میبینید کلمه excel رو داریم. excelled به عنوان فعل در درس های گذشته داشتیم به معنی برتری داشتن، بهتر بودن است. خب her many awards یعنی جوایز، award یعنی جایزه، جوایز زیاد او were evidence enough مدرک کافی بود that Leona excelled in dancing که لیونا در درس برتری داره. خب دوستان من یک مطلبی رو براتون بگم که سوال شده بود برای چند تا از دوستان عزیزمون و برای من در کامنت ها هم گذاشته بودم. ببینید من یک کتاب 504 واژه دارم که اینجا هست. sixth edition هست. چاپ ششم هست. روی لپتاپم هم 2 تا کتاب 504 واژه دیگه دارم. و هر کدوم از این کتاب ها بعضی جاها ممکنه کلماتش فرق کنه. یعنی همین الان در یکی از کتاب هایی که اینجا دانلود کردم نوشته تایپ رایتینگ به جای دنسینگ. یعنی او در ماشین نویسی برتری دارد. خب اگر من میبینید کلمه ای رو متفاوت میخونم از نسخه ای که شما دارید معنیش این نیست من میخوام سانسور کنم. در بعضی نسخه ها ممکنه بوی فرند باشه و تو نسخه که دست من هست فیانسه باشه. یعنی من به جای دوست پسر گفتم نامزد، به جای دوست دختر گفتم نامزد. این معنی سانسور نمیده. ممکنه کتاب هایی که در ایران در دسترس ما هست یا میتونیم دانلود کنیم نسخه های مختلف داشته باشه و بعضیش سانسور میشه. من دیگه نمیام همه رو چک کنم. من اون چیزی که هست
و در اون لحظه دارم به شما درس میدم رو میخونم. پس اگر تفاوت‌های این مدلی داشتیم گفتم که سوالش براتون برطرف بشه. من به هیچ وجه دلم نمیخواد و این کار رو انجام نمیدم. از سانسور بیزارم و سعی میکنم هیچ وقت این کار رو انجام ندم در حد توانم. خب برگردیم سراغ درس. پس یک بار دیگه معنی این جمله رو میگم. جوایز زیاد لئونا گواه کافی بر این بود یا مدرک کافی بر این بود که او در رقص برتری دارد. حالا ممکنه بعضیاتون دنسینگ داشته باشین، بعضیاتون تایپ رایتینگ داشته باشین که هیچ ربطی هم به هم نداره. خب مثال بعدی رو با هم بخونیم. Our teacher ignored the evidence that Simon had cheated on the test. خب ignore رو قبلا داشتیم یعنی نادیده گرفتن. میگه معلممون ندیده گرفت the evidence مدرکی رو که سیمون in English it's Simon in فارسی we say سیمون که سیمون در امتحان تقلب کرده بود. had cheated زمان جمله past perfect هست، ماضی بعید هست، cheat به معنی تقلب کردن. پس یک بار دیگه معنی جمله رو براتون میگم. معلم ما مدرکی که نشان میداد سیمون در امتحان تقلب کرده بود را نادیده گرفت. Word number 2. Solitary. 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 The stress is on the first syllable on S sound. Means alone, single, only. خب solitary معنی های مختلف داره. alone یعنی تنها، single هم یعنی مجرد یا تنها، only هم یعنی فقط. پس در واقع معنی solitary به معنی تک و تنها یا در بعضی از تکست ها میتونیم فقط معنیش کنیم. بریم با هم مثال ها رو ببینیم. Sid's solitary manner kept him from making new friendship. Sid's solitary manner kept him from making new friendships. خب سید اسم شخص هست. solitary manner به معنی رفتار هست. solitary رو میتونیم اینجا دیگه نمیتونیم تنها مجرد بگیم. کسی که دوست داره تنها باشه یعنی چی؟ یعنی رفتارش انزوا طلبانه است، یعنی دوست داره تک و دور افتاده از بقیه باشه. منزوی مثلا میتونیم بگیم یا همون انزوا طلبانه. پس بگیم رفتار انزوا جویانه، انزوا طلبانه سید او را از یافتن دوستان جدید باز یافت. From making new friendship. Make friendship یا make friends یعنی دوست شدن، یعنی از دوست شدن با افراد دیگه باز داشت. حالا هر کدوم از این جمله ها که براتون راحت تر هست رو میتونید ترجمه کنید. خب Example B for word number 2. There was not a solitary piece of evidence that Manuel had eaten the cheesecake. There was not یعنی نبود. A solitary piece یعنی حتی یک مدرک هم نبود. Single evidence. حتی یک مدرک هم نبود که مانوئل اسم شخص، تو فارسی ما میگیم مانوئل، که مانوئل چیزکیک رو خورده باشه. یک بار دیگه میگم حتی یک مدرک هم وجود نداشت که مانوئل کیک پنیر رو یا اون چیزکیک رو خورده باشه. Example C. The convict went into a rage when he was placed in a solitary cell. خب convict میشه متهم یا مجرم went into a rage رو قبلا داشتیم به معنی خشم و غضب. went into a rage یعنی یعنی خشمگین شد. خب میگیم که متهم خشمگین شد when he was placed زمانی که قرار گرفت in a solitary cell. خب cell یعنی زندان و حالا همون سلول زندان در واقع منظورمون هست. solitary گفتیم میشه تنها دیگه، پس میشه سلول انفرادی. یک بار دیگه میگم مجرم زمانی که به سلول انفرادی رفت یا در سلول انفرادی قرار گرفت عصبانی شد. Word number 3. Vision. خب همونطور که میبینید استرس روی سیلاب اول هست، روی و هست.
S-I-O-N رو ما ژن میخونیم و به شکل شوا. vision means power of seeing or sense of sight. خب به قدرت بینایی، قدرت دیدن میگیم vision. sense of sight یعنی بینایی، باز حس بینایی رو هم میگیم vision. پس vision به معنی بینایی یا دید هم معنی میده. Example A: with the aid of the binoculars, my vision improved enough to see the entire vicinity. vicinity رو قبلا داشتیم، به معنی مجاورت یا حوالی بود، اطراف. entire یعنی کامل، همه نواحی اطراف. یک کلمه داریم binocular. binocular به این دوربین های شکاری میگن که دوتایی هست. خب aid هم به معنی help هست. aid means help. با کمک دوربین، حالا دوربین شکاری یا دوربین صحرایی هم ممکنه بهش بگم. With the aid of the binoculars, my vision improved enough. دید من به اندازه کافی خوب شد to see the entire vicinity، که تمام مناطق اطراف رو ببینم، کل منطقه اطراف رو ببینم. یک بار دیگه میگم، با کمک دوربین شکاری بیناییم برای دیدن تمام نواحی اطراف به اندازه کافی بهبود یافت. این ناف هم داریم دیگه، به اندازه کافی بهبود یافت. improved یعنی بهتر شدن، بهبود یافتن. Example B: Ted had perfect vision and that helped to make him a good baseball player. خب تد اسم شخصه، میگه که Ted had perfect vision، بینایی بسیار خوبی داشت، perfect بی‌نقص، عالی داشت. and that helped to make him a good baseball player، و این یعنی این امر که بینایی خوبی داشت به او کمک کرد که در بیسبال بازیکن خوبی بشه. پس یک بار دیگه میخونم، تد بینایی بسیار خوبی داشت و این امر به او کمک کرد تا در بیسبال بازیکن خوبی شود. Example C: The glasses that Irma bought corrected her nearsighted vision. خب glasses در حالت جمع به معنی عینک هست، یعنی عینکایی که ارما خرید. corrected اصلاح کرد، درست کرد. her nearsighted vision نزدیک بینی شد، دید نزدیک. nearsighted یعنی نزدیک، که nearsighted vision رو کلا معنی میکنیم نزدیک بینی. پس یک بار دیگه براتون میگم، عینکی که ارما خرید نزدیک بینی او را اصلاح کرد. Word number 4: frequent. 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 خب در آوانگاری این کلمه میبینید که کنار اون آی 2 نقطه داره. قبلا گفتم، حالا اینجا یک بار جهت تکرار میگم، جهت مرور شما، که صدای ای بلند هست. پس free بعد از که حرف W رو میبینید که در واقع این صدای و رو نشون میده. گفتم بین 2 اسلش ما حرف نداریم، صدا داریم. خب پس حتما میخونیم frequent. quent. The stress is on the first syllable, is on f sound. Means happening often. چیزی که اغلب اتفاق میافتد. Or occurring repeatedly. یا چیزی occur باز خودش یعنی happen، یعنی اتفاق افتادن. یعنی چیزی که مکرر repeatedly تکرار میشه، چیزی که به طور مکرر اتفاق میفته. پس ما frequently رو میتونیم بگیم مکرر یا پیاپی، چیزی که دائم اتفاق میفته. Example A: We made frequent visits to the hospital to see our grandfather. We made frequent visits to the hospital to see our grandfather. خب معنی جمله میگه که ما برای دیدن پدر بزرگمون to see our grandfather رو اول معنی کردیم. ما برای دیدن پدر بزرگمون مدام به بیمارستان میرفتیم، مدام به بیمارستان مراجعه میکردیم. این مدام یعنی به طور پیاپی، مکرر، یعنی تکرار میشد این اتفاق. پس ما برای دیدن پدر بزرگمان مکرراً
به بیمارستان میرفتیم و به بیمارستان مراجعه میکردیم. Example B. On frequent occasions, Sam fell asleep in class. خب on frequent occasion یعنی مورد. در موارد مکرری، یعنی این اتفاق باز چند بار تکرار شد، در موارد مکرر سم یا سام، حالا اگه به فارسی بخوایم بگیم، در کلاس به خواب رفت. دقت کنید عبارت fell asleep، این کلمه رو داشتیم در درس ها قبلا. asleep میخونیم، فعل نیست، این صفته. fall asleep یعنی به خواب رفتن، یعنی که خوابمون ببره. پس یک بار دیگه میگم، در موارد مکرر سم در کلاس درس به خواب رفت، خوابش برد. Example C. Dr. Bonner gave me some pills for my frequent headaches. Dr. Bonner gave me some pills for my frequent headaches. خب دکتر بونر اسم دکتریه. دکتر بونر به من چند تا قرص، پیل به من یه قرص، چند تا قرص داد برای سردردهای مکررم، سردردهای پیاپی، چیزی که تکرار میشه. یک بار دیگه جمله رو مرتب براتون بگم. دکتر بونر برای سردردهای مکررم چند قرص به من داد. Next word number 5 is glimpse. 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 خب این کلمه با تمام حروفی که داره ولی یک بخشه. glimpse، چون یه حرف صدادار توش هست که خونده میشه. پس استرس هم قاعدتا اولشه دیگه جای دیگه نمیتونه باشه. means a short quick view. view یعنی نگاه کوتاه و سریع. در واقع به نگاه اجمالی، یه نگاه انداختن به چیزی میگیم glimpse. مثال ها رو با هم ببینیم. This morning we caught our first glimpse of the beautiful shoreline. This morning we caught our first glimpse of the beautiful shoreline. خب امروز صبح this morning we caught یعنی catch، یعنی گرفتن، ولی catch glimpse یعنی یه نگاهی انداختیم. میگه که امروز صبح برای اولین بار for the first time به خط ساحلی یه نگاهی انداختیم، یا میتونیم بگیم برای اولین بار خط ساحلی رو دیدیم. shoreline یعنی خط ساحل. پس یک بار دیگه میگم، امروز صبح برای اولین بار خط ساحلی زیبا را دیدیم، یا به خط ساحلی زیبا نگاهی انداختیم. اینجوری هم میتونیم معنیش کنیم. Example B. One glimpse of the very feminine vision was enough to tell Romeo that he loved Juliet. خب حتما داستان معروف رومئو و جولیت رو میدونین، یک داستان عاشقانه است. One glimpse of the very feminine vision was enough to tell Romeo that he loved Juliet, or Juliet in English of course. خب یعنی یک نگاه اجمالی، یه نگاه کوتاه، یه نظر میگیم، یه نگاه اجمالی به آن چشم زیبا. اینجا ویژن رو ما نمیگیم، به آن شاید هم بتونیم معنی کنیم به آن نگاه زیبا، به آن نگاه زنانه، feminine vision. یک نگاه اجمالی به آن نگاه زنانه کافی بود که به رومئو بگوید که عاشق جولیت شده است. خیلی دیگه جمله رومانتیک بود. Example C. The tall shrubs kept us from getting a glimpse of the new people who inhabited the beach house. خب the tall shrubs. shrub به درخت چه میگن؟ خب ولی همین درختچه ها با اینکه خودشون در واقع از درخت کوتاه‌ترن میتونن حجمشون زیاد بشه یا بلندتر بشن. خب پس the tall shrubs میگن درختچه های بلند. the tall shrubs kept us. keep someone یعنی کسی رو نگه داشتن. منظور نگه داشتن فیزیکی نیست، یعنی مانع شدن، جلوی کسی رو گرفتن. خب kept us from یعنی مانع ما شد از چی؟ from getting a glimpse of the new people، از دیدن افرادی که who inhabited the beach house، که ساکن خانه ساحلی شده بودند یا در خانه ساحلی اقامت کرده بودند. یک بار دیگه جمله رو یه ذره مرتب کنم براتون بگم. درختچه های بلند مانع می شدن
به افراد جدیدی که در خانه ساحلی ساکن بودند نگاهی بیاندازیم. Word number 6. Recent. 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 The stress is on the first syllable on re sound, on R. Done, made, or occurring not long ago. خب یعنی چیزی که انجام شده یا ساخته شده or occurring یا اتفاق افتاده not long ago، نه خیلی وقت پیش. در واقع recent رو ما میتونیم اخیر، تازه، جدید معنی کنیم. یه قید هم داره، recently رو میتونیم بگیم اخیراً یا بگیم به تازگی، یعنی خیلی وقت نیست که اتفاق افتاده. Example A. At a recent meeting, the Board of Education provided the evidence we had been asking for. خب at a recent meeting یعنی در یکی از جلسات اخیر، در یک جلسه جدید، تازه. The Board of Education، بورد به معنی هیئت مدیره هست. Board of Education هیئت مدیره آموزش یا آموزش پرورش مدارکی را ارائه کرد. Provided یعنی فراهم کردن، برای مدرک میگه مدرک رو ارائه کرد. Provided the evidence، madarakki ارائه کرد که ما درخواست کرده بودیم. We had been asking for، که ما درخواست کرده بودیم. یک بار دیگه معنیش رو میگم. در یک جلسه تازه یا در جلسه اخیر هیئت مدیره آموزش و پرورش مدارکی ارائه داد که ما درخواست کرده بودیم. Example B. Bessie liked the old silent movies better than the more recent ones. خب بسی اسم شخصه. Like the old silent movies. Old اینجا یعنی قدیمی، نه کهنه، نه قدیم، نه پیر. چون در مورد فیلم داریم صحبت می‌کنیم میگیم قدیمی. Silent movies یعنی فیلم‌های صامت میگفتیم، فیلم‌های بی صدا. فیلم‌های قدیمی یادتونه فقط موزیک داشتن یا اصلا صدا هم نداشتن، چون دستگاه صدا برداری نبود. Bessie liked the old silent movies. بسی فیلم‌های صامت قدیمی رو دوست داره. Better than the more recent ones. بهتر از فیلم‌های اخیر یا فیلم‌های جدید. خب حالا بهتر دوست داشتن از این better than رو میتونیم بگیم بیشتر دوست داره. پس یک بار دیگه جمله رو معنی کنم. بسی فیلم‌های صامت قدیمی را بیشتر از فیلم‌های جدید دوست داشت. liked زمان جمله‌مون هم past tense هست. Example C. Recent studies have concluded that more people are unemployed than ever before. خب recent studies یعنی مطالعات اخیر have concluded نشان داده که به این نتیجه رسیدن که more people are unemployed افراد بیشتری بیکار هستند than ever before نسبت به هر زمان دیگری در گذشته. پس یک بار دیگه میگم مطالعات اخیر نشان دادند. ببینید اینجا ما شو نداریم ولی conclude یعنی به این نتیجه رسیدن، نتیجه گرفتن، یعنی نشان دادن دیگه. مطالعات اخیر نشان دادند که افراد بیشتری نسبت به گذشته بیکار هستند. unemployed استخدام نیستن، بیکارن. خب بریم با هم سراغ کلمه شماره 7. Word number 7. Decade. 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 این کلمه یک تلفظ دیگه هم داره. اینجا من این تلفظی که براتون نوشتم decade استرس اولش هست. یک تلفظ دیگر هم در دیکشنری میتونید ببینید decade که اونجا استرس روی که هست. هر دو تلفظ هم درست هست، بریتیش امریکن هم نیست. هر دوتا رو میتونید بگید. So decade or decade means 10 years, a period of 10 years. decade به معنی دهه، یعنی 10 سال. 10 سال رو میگیم چی؟ میگیم دهه. Example A. After a decade of granting salary increases, my boss ended the practice. یعنی پس از یک دهه یا پس از 10 سال وعده granting، نه grant میشه اعطا، یعنی داد بهشون، وعده نداد.
اعطا کرد، بهشون داد. بعد از 10 سال یا بعد از 1 دهه اعطای اضافه حقوق salary increases، اعطای اضافه حقوق یعنی حقوقی که اضافه میشه. My boss ended the practice، رئیسم به این عمل خاتمه داد. practice معنی تمرین و تمرین کردن میده، ولی معنی عمل هم میده، یعنی این کار، به این کار خاتمه داد، دیگه این اضافه حقوق نداد. پس یک بار دیگه میگم پس از 10 سال اعطای اضافه حقوق رئیسم به این کار خاتمه داد، این کار تموم کرد. Example B. Many people moved out of this city in the last decade. خب many people معنی مردم میده، اما در اینجور جملات many people, most people ما میتونیم بگیم بیشتر افراد، نمیگیم بیشتر مردم تو این جمله. many people یعنی افراد زیادی moved out of this city، از این شهر رفتند، خارج شدند in the last decade، در دهه گذشته، در 10 سال گذشته. پس یک بار دیگه بگم افراد زیادی یا مردم زیادی در 10 سال گذشته از این شهر خارج شدند. Example C. I have a vision that this decade will be better than the last one. خب to have a vision means to think. vision رو گفتیم بینایی، دید، نگاه هم معنی میداد. اما I have a vision، من یه ویژنی دارم، یعنی من تصور میکنم. ویژن یعنی یک دیدی به زمان آینده داشتن، که خب حالا برای این ما تو فارسی معادل، یعنی من به ذهنم نمیرسه، من اینجوری معنیش میکنم، میگم تصور میکنم. I have a vision، من تصور میکنم that this decade will be better than the last one، که این دهه، این 10 سالی که توشیم از 10 سال گذشته بهتر خواهد بود. Word number 8. Hesitate. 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 The stress is on H, on H sound, and S in this word sound Z. Hesitate. Means fail to act quickly or be undecided. خب fail یعنی موفق نشدن، to act quickly که سریع عمل کنه، به سرعت عمل کنه، یا میتونیم بگیم سریع عمل نکردن. Or the other meaning be undecided یعنی تصمیم نگرفتن. خب این عدم توانایی در تصمیم گیری رو میتونیم خیلی راحت در واقع کلمه hesitate رو بهش معنی کنیم شک داشتن، تردید کردن. وقتی دو دلیم، وقتی شک داریم سریع عمل نمی کنیم دیگه، یه مکسی میکنیم، تردید میکنیم. پس hesitate به معنی شک، تردید، شک داشتن یا تردید کردن و دو دل بودن هست. Example A. Nora hesitated to accept the challenge. challenge رو قبلا داشتیم، به معنی چالش، مبارزه هم میتونستیم بگیم. یعنی نورا تردید داشت که چالش را قبول کند. نورا تردید داشت که چالش را قبول کند. Example B. When he got to the robber's vicinity, he hesitated before going on. خب robber به معنی سارق، دزد هست. یعنی او وقتی به نزدیکی vicinity، بازم اینجا تکرار میشه، او وقتی به نزدیکی سارقان رسید he hesitated before going on، قبل از پیش رفتن، قبل از ادامه دادن، پیش رفتن، درنگ کرد، تردید کرد، مکس کرد، یعنی فوری نرفت جلو. او وقتی به نزدیک سارقان رسید قبل از پیش رفتن درنگ کرد، تردید کرد. Example C. The proverb tells us that he who hesitates is lost. He who hesitates is lost. خب این یک ضرب المثل هست. میگه ضرب المثل به ما میگه، یا حالا یک ضرب المثلی هست که این معنی، این مفهوم ازش برداشت میشه. proverb پس ضرب المثل. The proverb tells us، میگه ضرب المثل به ما میگه که he who has hesitate، he who has یعنی کسی که، این هی کلی هست، به شخص خاصی بر نمیگرده. هر کس تردید کند بازنده است، is lost. خب بریم سراغ کلمه نهم. absurd. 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 خب absurd همونطور که میبینید
ایش به شکل شوا تلفظ میشه absurd و استرس روی سه هست absurd. این قسمت محکم تر گفته میشه. اوکی absurd means plainly not true, plainly not true or sensible, foolish. خب plainly یعنی به وضوح، خیلی بدیهی و آشکار obviously. plainly not true یعنی چیزی که به وضوح درست نیست، عقلانی نیست. or sensible یا قابل درک نیست، مفهومی نداره. foolish خیلی راحت میتونیم absurd رو بگیم احمقانه. معنی absurd احمقانه یا مسخره میتونیم معنیش کنیم، احمقانه و مسخره. Example A. It was absurd to believe the fisherman's tall tale. خب it was absurd یعنی احمقانه بود یا مسخره بود. The fisherman یعنی ماهیگیر. The fisherman's tall tale مسخره بود که داستان طولانی مرد ماهیگیر رو باور کنیم. حالا میتونیم جمله‌مون رو با یک فعل بگیم باور کردن داستان طولانی مرد ماهیگیر مسخره بود. Example B. The flabby boy realized that the suggestion to diet was not absurd. The flabby boy realized that the suggestion to diet was not absurd. خب فلابی یعنی همچین توپلو که آدمی که گوشتالوده و شلووله. پسر چاقوچله گوشتالو توپل فهمید که پیشنهاد رژیم غذایی احمقانه نبود، مسخره نبود. Example C. Underestimating the importance of reading is absurd. خب underestimate رو قبلا داشتیم، این دست کم گرفتن. دست کم گرفتن اهمیت خواندن reading is absurd احمقانه است یا مسخره است. پس یعنی که reading بخش مهمی از آموزش ما و یادگیری ما در هر درسی است. دست کم گرفتن اهمیت خواندن احمقانه است. خب همچنان 3 کلمه باقی مونده، با من همراه باشید تا پایان درس. Word number 10. Conflict. conflict conflict. خب برخلاف کلمات زیادی که خوندیم که CON رو من تاکید میکردم کن بخونید، اینجا میبینید که بعد از صدای که در آوانگاری دقت کنید یه علامتی شبیه A هست، 2 نقطه کنارش داریم. conflict یعنی اینجا آ میخونیم این حرف او رو، پس اینجا دیگه شوا نداریم. conflict conflict means direct opposition. opposition یعنی مخالفت، تقابل مستقیم، یا disagreement عدم توافق. پس در واقع conflict رو ما میتونیم تعارض، مخالفت یا عدم توافق معنی کنیم. Example A. Our opinions about the company's success in the last decade are in conflict with what the records show. Our opinions about the company's success in the last decade are in conflict with what the records show. خب یعنی نظرات ما، ایده های ما، عقیده های ما در مورد موفقیت شرکت the company's success، در مورد موفقیت شرکت در دهه گذشته، در 10 سال گذشته، در تضاد کامل، مخالفت میشه تضاد دیگه، در تضاد کامل با آنچه که مدارک نشان میدهند است. خب یک کمی حال جمله رو مرتب تر کنیم که 2 فعل پشت هم قرار نگیره. میتونیم بگیم نظرات ما در مورد موفقیت شرکت در دهه گذشته با آنچه که مدارک نشان میدهند در تضاد است. Example B. There was a noisy conflict over who was better tennis player. There was a noisy conflict over who was the better tennis player. خب conflict، این مخالفت همیشه یک کشمکش و سر و صدایی هم به پا میکنه دیگه. پس تو این جمله من conflict رو کشمکش میگم، دعوا، درگیری. حالا بگیم
there was a noisy conflict یعنی کشمکش پر سر و صدایی، دعوای پر سر و صدایی بود. there was دیگه بود وجود داشت. over بر سر این که who was the better tennis player چه کسی بازیکن تنیس بهتری است. یک بار دیگه بگم، بر سر این که چه کسی بازیکن تنیس بهتری است کشمکش پر سر و صدایی وجود داشت یا حالا تعارض یا عدم توافق پر سر و صدایی وجود داشت. Example C. The class mediation team was invited to settle the conflict. The class mediation team was invited to settle the conflict. خب mediate اینو با meditation اشتباه نگیرید. mediation not meditation. meditation وقتی که حالا میخوایم تمرکز کنیم و یکم ریلکس کنیم راحت بشه افکارمون، ولی mediation یعنی میانجی، یه گروهی که حالا شخصی یا گروهی که واسطه میشن بین دو گروهی که با هم موافق نیستن و در جنجال و کشمکشن. خب the class mediation team یعنی گروه میانجیگری کلاس was invited to settle the conflict دعوت شدن برای settle فرونشاندن درگیری. پس بگیم که were invited رو میتونیم بگیم was invited رو میتونیم بگیم دعوت شده بودن دیگه، یعنی یک کسی اونها رو دعوت کرد، جمله مجهول هست. پس اینطوری معنی میکنیم که از گروه میانجیگری کلاس برای فرونشاندن درگیری دعوت شد در گذشته، زمان جمله مجهول گذشته. Word number 11. Minority. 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 Minority هست ولی American English ها ته میخونن، شبیه د یکم تلفظ میشه. Minority. As you can see, the stress is on ne on the second syllable. We had a word like this in the past. Majority. Minority. خب دقیقا این دوتا کلمه در تقابل با هم متضادن. Majority میشد اکثریت. Minority means a smaller number or part یعنی کمتر بودن در تعداد یا بخش. Less than half کمتر از نیم. خب وقتی کمتر از نیم باشه میشه چی میشه؟ اقلیت. Minority پس به معنی اقلیت بود، متضاد majority که میشد اکثریت. Example A. Only a small minority of the neighborhood didn't want a new park. یعنی اقلیت کوچکی، اقلیت کمی از مردم محله پارک جدید نمیخواستند. neighborhood یادتون باشه به معنی محله است نه خود همسایه. پس اقلیت کمی یا تعداد کمی از مردم محله پارک جدید نمیخواستند. Example B. A minority of our athletes who competed in the Olympics were victorious. خب compete رو داشتیم، رقابت کردن، مسابقه دادن. victorious میشد پیروز. A minority of our athletes means a sportsman یعنی ورزشکار. میگه اقلیتی از ورزشکاران ما، حالا به جای اقلیت بیایم بگیم تعداد کمی دیگه. اقلیت یعنی چی؟ یعنی تعداد کمتر. تعداد کمی از ورزشکاران ما که در مسابقات المپیک رقابت کرده بودند. Who competed in the Olympics مسابقات المپیک رقابت کرده بودند. Were victorious پیروز شدند. تعداد کمی از ورزشکاران ما که در مسابقات المپیک شرکت کرده بودند پیروز شدند. Example C. Native Americans are a minority group in the United States. خب native یعنی بومی. بومی های آمریکایی که میشن سرخپوستا دیگه. Native Americans سرخپوستا بودن. بومیان آمریکایی گروه بسیار کمی یا گروه اقلیتی در ایالات متحده هستند. یا میتونیم اینجوری هم بگیم که در ایالات متحده بومیان آمریکایی اقلیت هستند. خب من باز همینجا بگم الان این مطلبی که من دارم به جای نیتیو امریکنز آورده سیاهان آمریکا. خب که این دقیقا فرق میکنه با اون متنی که در کتاب من هست و شما روی تخته میبینید. ما نیتیو امریکن رو به سیاه‌پوستان نمیگیم و به سرخپوستان میگیم. این از اون جاهایی هست که ممکنه متن کتاب شما با اون چه که روی تخته نوشته شده باشه متضاد باشه. خب بریم سراغ آخرین کلمه درس امروز. فیکشن.
Fiction. Fiction. The stress is on the first syllable. As you can see, T-I-O-N is pronounced shin. Fiction. That which is imagined or made up. آنچه که تصور شده یا made up. made up یعنی تو ذهن ساخته شده، ساخته ذهنیه. پس فیکشن به معنی چی هست؟ تخیلی، چیزی که واقعی نیست. The story that the president had died was fiction. خب داستانی که یا این داستان که رئیس جمهور مرده بود تخیلی بود، ساختگی بود. made up ساختگی بود. اینجا میتونیم از ساختگی استفاده کنیم. Example B. We hardly ever believed Vinny because what he said was usually fiction. We hardly ever believed Vinny because what he said was usually fiction. خب hardly ever میشد به ندرت. ما به ندرت حرفهای وینی رو باور میکنیم. Because what he said. چون چیزایی که میگفت was usually fiction. معمولا ساختگی بود یا تخیلی بود یا بی اساس بود. چیزی که ساختگی تخیلی باشه میشه بی اساس. And the last example. Marge enjoys reading works of fiction rather than true stories. خب مارج اسم خانومی هست. ممکنه مخفف مارجوری باشه. مارج لذت می‌برد از خواندن کارهایی که اینجا کار منظور کتابه، ما کتابو می‌خونیم دیگه، یا حالا شاید نمایشنامه، فیلمنامه باشه. مارج از خواندن کارهای تخیلی بیشتر لذت می‌برد تا داستان‌های واقعی. rather than یعنی بیشتر. this rather than this یعنی از این بیشتر از این یکی. حالا فعلشو میگیم. پس یک بار دیگه ترجمه رو براتون میگم. مارج از خواندن آثار تخیلی بیشتر از داستان‌های واقعی لذت می‌برد. خب این هم از 12 کلمه امروز. بپردازیم به بخش words in use. The title of today's reading is The Famous Monster of the Lake. There seems to be more and more evidence that the enormous monster in Loch Ness, a solitary lake in Scotland, is more than a vision. Each year, there are numerous glimpses of the monster by visitors and neighborhood people. Also, recent films, not easy to ignore, are making even scientists hesitate. The story of frequent visits by a monster once seemed absurd to them, but now they are not so sure. Yet the conflict is far from over. Those who believe the monster exists are still in the minority, and they are constantly competing for more information to prove that the Loch Ness monster is not a fiction. Even now, they are trying to get more and clearer moving pictures of what has become the famous inhabitant of the lake. Perhaps the question of whether the monster exists or not will be answered in this coming decade. What do you think? خب آیا تا به حال داستان هیولای دریاچه رو شنیدین؟ یه دریاچه در اسکاتلند هست به نام لاکنس که مردم عقیده دارن که یه هیولایی تو این دریاچه زندگی میکنه و سالهای سال هست که بعضی افراد عکس‌هایی میگیرن، حرفایی میزنن که ما هیولا رو دیدیم و همچنان دانشمندان به دنبال این هستن که ببینن آیا این واقعی هست یا نه. و این ریدینگ هم مربوط به همین داستان هست و تمام کلماتی که ما در درس امروز خونده بودیم در این ریدینگ به کار رفت. خب مطابق معمول در بخش آخر درس باید جملات رو با استفاده از کلمه‌های جدید درس کامل کنید. حتما تمرین‌ها رو انجام بدید. So, lesson 11 is over. درس 11 هم به پایان رسید و امروز 12 کلمه جدید دیگه با هم یاد گرفتیم. باز هم مثل هر جلسه تاکید میکنم فراموش نکنید تمرین‌های درس رو حتما حل کنید. تمرین، مرور، تکرار، یادتون نره که این کلمه ها ملکه ذهنتون بشه و از ذهنتون نره. Till next session, take good care of you and goodbye.